بسم الله الرحمن الرحیم. میایم به ادامه درس قبلی در برنامه اکسس و درس ما شما باز هم one to many ریلیشنشیپ است. خب امروز one to many ریلیشنشیپ کار میکنیم. برنامه اکسس باز میکنیم. ms اکسس. وقتی ما اکسس برنامهشون رو باز کردیم دیتابیس میگیریم، دیتا ها برشان میتونیم نامشون همچین کنیم one to many دیتابیس. سهر را بسته میکنیم. اول گفتیم میرا همیشه بسته میکنیم. خب دیتابیس one to many دیتابیسی میسازیم که یک با چندین. بیایم از ساحه کرید دیزاین تیبل دیزاین. اولین یک تیبل میسازیم به چی؟ با پروگرام. تیبل به خاطر پروگرام وقتی ما تیبل او تو پروگرام آیدی، یعنی ما برشان یک آیدی نمبر میتیم. اوتو میگیریم. اوتو نمبر در پروگرام با چی داریم؟ پروگرام نیم داریم. پروگرام نیم تکست میگیریم. باز پشت پروگرام چی داریم؟ بعدا دیوریشنشون هست. دیوریشنشون همچنان ما تکست میگیریم. رسیب میکنیم با نام چی؟ پروگرام پرایمری کی بگیره؟ بله پرایمری کی هم بگیره. دیسا هم ما میایم برشان پروگرام هایی که ما تدریس یک دی ال است، خود تول مانت 12 دیگه چی است؟ دی ال دی آی تی ای هم 12 است. بی بی ای است، ای هم 2 years. سی اس بی سی اس 2 years. خب میتونیم که دیگه پروگرام ها اگر هم داشته باش میتونیم درج کنیم. کنترل اس ایره هم ذخیره. بعد این را بسته میکنیم. یک تیبل به خاطر چی میسازیم؟ تیچر، یعنی پروگرام هایی که هست کدام استاد اینا را تدریس میکنه. کرید دیزاین تیبل. خب دیسا ها تیچر آیدی است. تیچر آیدی چی میگیریم؟ اتومات میگیریم. تیچر نیم تکست میگیریم. بعد از او پشت تیچر میتونیم نوشته کنیم تیچر فادر نیم یا نام استاد پدرشان. اگر نوشته میکنین مشکلی نیست. تیچر ادرس میتونیم نوشته کنیم. بعدا میتونیم نوشته کنیم فون نمبر استاد، فون نمبرشان که ای را هم ما سیو میکنیم با نام چی؟ تیچر. سیوشان کردیم. پرایمری بگیره برای چون مین تیبل است یا تیبل های است که در اینجا هم درج میکنیم دیتا را. نام استاد که است؟ استاد امید است. ادرسشان از کابل است. نمبر تلفنشان
فکر که چنین یک نمبر است. خب نام دیگه عثمان است. عثمان استاد از کجاست؟ از مزار است. خب نمبر تلفنشون یک نمبر تلفن دیگه. استاد که است؟ استاد احمد است. از کجاست؟ از لوگر است. این هم نمبر تماسشون است. استاد باده کی است؟ استاد کریم است. از کجاست؟ از هرات است. این هم نمبر تماسشون است. این هم کنترل اس برشان میگیم، سیوشان میکنیم. تیبل بعدی به خاطر کلاس ما صنفایی که داریم میتونیم با صنفا هم یک تیبل بسازیم. کلاس آیدی، کلاس آیدی رو چی میگیریم؟ اوتو نمبر، باز کلاس نیم است، کلاس نیم تکس میگیریم. خب در این ساحه اگر ما در فرمات بمیره علامه بزرگ بگیریم، هر چیزی که ما ایره به نام چی ثبت میکنیم؟ کلاس بحروف بزرگ درج میشه. این هم کلاس آیدی. پرایمری کی بگیره؟ بله، چون من تیبل است. کلاسی که داره کلاس A است، کلاس B است، کلاس C است، کلاس D است. اگر دیگه کلاس هم داشته باشیم میتونیم درج کنیم. کنترل S ایره هم ما سیف کردیم. بعد از کلاس با شاگردا هم یک تیبل میسازیم. به خاطر شاگردا باز میریم به تیبل و student ID اوتو میگیریم، اوتو نمبر. خب بعدا دیجا student نیمشون که هسته، student name تکس میگیریم، بعدا نوشته میکنیم F نمیشانه، نام پدرشان تکس میگیریم. بعد آدرس یک شاگرد تکس میگیریم، بعد آدرسشان، فون نمبرشان هم مهم است. فون نمبر، فونیشان. ما شما را سیو میکنیم با نام student پرایمری کی داشته باشه. بله، این هم یک تیبل دیگه به خاطر شاگردا. این حال یک چایلد تیبل میسازیم، یک تیبل فرعی. یک تیبل به خاطر چی میسازیم؟ دیزاین میریم دی تیبل ما باید چی داشته باشیم؟ دیت داشته باشیم که ایره دیت میگیریم، دیت آن تایم. دیگه student چی داشته باشیم؟ student name. خب بعدا چی داشته باشیم؟ باید دی پروگرام داشته باشیم، پروگرام نیم داشته باشیم، نام پروگرام داشته باشیم. خب بعد از پروگرام تیچر نیم داشته باشیم، تیچر نیم. ببینید اینا رو همشون ما نمبر میگیریم. چی؟ نمبر میگیریم به خاطر که دیتا رو ما از یک دیتابیس دیگه میاریم، از تیبل دیگه میاریم.
تیچر نیم و کلاس را هم نمبر میگیریم که ما دیتا را از یک تیبل دیگه در این تیبل میاریم. خب فیسشان میگیریم، فیس هم نمبر میگیریم و در اخیر ما شما پیدشان یعنی پرداختشان هم میگیریم که پرداخت کرده یا نه، که ایره هم یس و نو میگیریم. ایره با نام ساب تیبل ذخیره میکنیم. ساب تیبل پرایمری کی داشته باشه؟ نه خیر، ایش چایلد است، ای پرایمری کی نداشته باشه. خب اینا رو میریم با ریلیشنشیپ. در ریلیشنشیپ بیایم در ساحه ریلیشنشیپ شان اضافه میکنیم. اینا رو همه شان ما در ساحه اد میکنیم، بعد ریلیشنشیپ شان برقرار میکنیم. این هم پایین میاریم و دیگه تیبل هم پایین. اینا ببین پرایمری کی داره و تیبل کی پرایمری کی نداره. این تیبل است پرایمری کی نداره. خب تیچر آیدی میگیریم با کجا؟ با تیچر آیدی. تیچر نیم یا میتونیم که اینجا تیچر آیدی رو اضافه کنیم یا تیچر نیم با جای نیم میتونیم چی کنیم؟ تیچر آیدی اضافه کنیم. اینا را براتون قبلا هم گفته بودیم که اینا را به خاطر چی همشون چک میکنیم. اوکی. خب از کلاس همچنان ما میایم کلاس در کجا؟ در ساحه کلاس است و ایره تیک مارکش میکنیم. اوکی. از پروگرام همچنان میاریم در کجا؟ در پروگرام و اینا را تیک مارک میکنیم کریت بشن میکنیم. و از استودنت آیدی همچنان میاریم در استودنت نیم. ما چی کردیم؟ ریلیشنشیپ را برقرار کردیم. در اینجا ریلیشنشیپ برقرار شده، اما اگر ما دی تیبل بیایم رایت کلیک میکنیم و در کجا؟ دیزاین تیبل شان و برشان بگویم هیچ کلگش زیرو است، نه نام استاد آمده، نه پروگرام آمده، نه کلاس آمده، هیچشان نامده. اگر ما بخوایم که اینا اینجا بیاید از چی استفاده میکنیم؟ لوکاپ و زرد استفاده میکنیم. در ساحه میایم در نام استودنت استاد میشیم و لوکاپ میریم. بعد از او کامبو باکس برشان میسازیم. کامبو باکس وقتی در کامبو باکس آمدیم دیتایی که ما میگیریم از تیبل و در اینجا در کجا استودنت استاد هستیم، دیتا را از تیبل استودنت گرفته شود و در اینجا که از کالم کاونتشون که از دو انتخاب میان، دیتا را از کالم دو بگیره. بعد از او یس برشان میگیم که اینوانشان هم بیایه و در اینجا که از کالم و ایدیشون که هسته زیرو که دیتا ایشان از چی بگیره؟ از تیبل دیگه. خب میریم از کالم دوم بگیره. پروگرام دیسا همچنان کامبو باکس برشان میسازیم. بعد از کامبو باکس از تیبل بگیره دیتا را. در کجا هستیم؟ در پروگرام. وقتی پروگرام انتخاب کردیم دو برشان میگیم به خاطر که از کالم دوم دیتا بگیره. ایره هم یس میگیم که عناوینشان هم بیایه و بعدا ایره هم زیرو که از صفر دیتاشان نگیره. تیچر نیم دیسا همچنان برش میگیم از یک کامبو باکس بساز و همون کامبو باکس که ما میسازیم دیتاشان از کجا بگیره؟ از تیبل بگیره. تیبل بعدا هم از تیچر دیتای ما از تیچر بگیره و کالاموگیتشان هم دو یس و ای هم
0. در ساحه کلاس همچنان درج میکنیم. با کلاس هم کامبو باکس میسازیم. وقتی کامبو باکس ساختیم تیچر تیبل و اینجا کلاس دیتار از کلاس بگیره و ای هم 2 و یس ای هم 0. اینا را کنترل اس برشان میگیم. یا اگر آره بیاییم دیتای ما که است منظم استودنت که است فعلا کدام استودنت نداریم. پروگرام های ما هم در اینجا اضافه شده. اگر بیاییم نام های استاد هم درج شده و در اینجا کلاس هم اضافه شده. این یک تیبل ما شما در اینجا ساختیم. حال ضرورت است که ما در اینجا یک دیاگرام داریم. در این دیاگرام ما در این ساحه پروگرام یک تیبل با پروگرام ساختیم که پروگرام آیدی است، نیمشان است و دیوریشنشان است. یک تیبل دیگه به خاطر تیچر ساختیم. تیچر آیدی تیچر نیم میتونیم نام پدرشان و تیچر ادرس و فون نمبرشان. تیبل بعدی با کلاس ساختیم و تیبلی که با استودنت ساختیم. در ساحه یک تیبل چایلد ساختیم که دی تیبل ما گفتیم اینا را آیدی میگیریم و کنکشن برقرار میکنیم. حال ضرورت است که امی استاد تیبلایی که ساختیم استازای ما که هسته یا استاد تیچر که هسته اینا ازری داره، استازا ماش داره، شاگردا همچنان ازری داره و امتحان داره. خرمیم اول به استازا دینج یک تیبل میسازیم با ازری استازا، بعد از او با ماشات استازا یا با ماشات و بعدا میتونیم یک ازری را با چی بسازیمشان با استازای با امتحان ماشاتشان. خب یک ازری میسازیم با چی ازری استاز. یک تیبل دیگه میایم در کریت تیبل و برش میگیم یک تیبل برای ما بساز به خاطر ازری استاز. اینجا نوشته میکنم تیچر بعد از تیچر وقتی تیچر آمدیم در اینجا نمبر میگیریم چون دیتا تیبل از دیتا از یک تیبل دیگه میاریم. تیچر بعد از تیچر تاریخش رو نوشته میکنیم دیت یا دیتان تایم میگیریم. اینا رو نوشته میکنیم استاز ابسنت از زیرو و غیر از زیرو استازی که ابسنت اینا را یس نو میگیریم. دیگه هم یک اپشن پرزنت ابسنت پرزنت یا ارزشون پرزنت یس نو. خب ایره هم ما سیو میکنیم با نام چی تیچر اتندنس ازری یک استاز. پرایمری کی داشته باشه؟ نه خیر، چون ما دیتا را از یک تیبل دیگه میاریم. این حال میایم در ریلیشنشیپ و در این ساحه رایت کلیک میکنیم و تیبل چی را اضافه میکنیم تیچر اتندنس اد شد. این حال تیچر را پیدا میکنیم. ای تیچر ایدیست ای را کش میکنیم در این ساحه تیچر و اینا را تک مارک میکنیم. ببین اینجا وان تو مانی هم است. اوکی. خب این حال تیبل اگر ما بیایم در دیزاین
و در ساحه بیایم نام استادای ما که است نام را تالی میخوایم که نامای از این بیاید در لوکاپ میریم و بعد از او کامبو باکس برشان میسازیم. یک کامبو باکس بعد تیچر و در ساحه ما اینا را از تیچر اضافه میکنیم. دیتای تیچر کلم دوم انتخاب میکنیم و بعدا برش میگیم یس و ایره هم زیرو میگیریم. کنترل اس وقتی ایره ما ذخیره اگر این ساحه بیاییم نامهای استازه ما آمدن. حال یک تیبل دیگه با خاطر استازا معاشرت استازا میخوایم بسازیم. در تیبل دیزاین میریم نوشته میکنیم تیچر ایره هم میگیریم نمبر گفتیم به خاطر که از یک تیبل دیگه میتونیم دیتایشان بیاریم. بعد از او دیتشان میگیریم و ایره هم دیتان تایم انتخاب میکنیم. تیچر سالری ایره هم نمبر انتخاب میکنیم. خب ایره یک سیو میکنیم به خاطر تیچر سالری پرایمری کی داشته باشه نخیر. این هم درد شد میریم با پرایمری کی در ساحه رایت کلیک میکنیم شو تیبل تیچر سالری ایره هم اد میکنیم و از این تیچر ایدی کش میکنیم در ساحه در تیچر و ایره هم پرایمری کی اضافه پرایمری کیشان اضافه شد. خب این حالی رایت کلیک میکنیم در ساحه رایت کلیک کار نمیکنه. رایت کلیک خب تیچر سالری دیسا بیایم دابل کلیک میریم ببین نامه استازا نامه در دیسا نام استازا از لوکاپ ویزرد میاریم کامبو باکس بعدا در اینجا تیچر و ایره هم دو میسازیم یس نو زیرو کنترل اس. اینا لگه بیاییم دیتای استازا هم در اینجا درد شد. خب این هم تیبل از استازا تکمیل شد. حال تیبل به خاطر شاگردا یک تیبل میسازیم به خاطر حاضریشان و تیبل دیگیشان هم به خاطر امتحانشان. میریم در کریت تیبل و دی ساحه یک تیبل میسازیم student student name گفتیم میره چی میگیریم نمبر بعد از student ID دیتشان که در کدام تاریخ اینا امتحان میده دیتان تایم بعدا پریزنت حاضر و غیر پریزنت ایره یسو نو انتخاب میکنیم دیگه شانو absent یسو نو. خب این تیبل هم تکمیل شد. ما ایره ذخیره میکنیم به خاطر با نام چی student attendance پرایمری کی داشته باشه نخیر. اینا ما میریم یک دفعه ایره در ساحه رایت کلیک میکنیم تیبل میاریم تیبل چی بود student attendance اد برشان بگیم
اینال از استودنت ایرا در امروی از ایدی کش میکنیم و اینجا برش میگیم create table primary key با استودنت هم ساخته شد. بعدا در تیبل دیزاین میریم. خب اینال دیتا استودنت باید اینجا در شود. از کجا؟ از لوکاپ ویزارد اتومات. وقتی که در ساحه ما دیتا انتری میکنیم در اینجا دیتا اضافه میشه. استودنت ایره هم بس میگیم یس. اگر در ساحه در تیبل تغییر دیتا را دیلیت میکنیم در اینجا هم دیلیت میشه. اگر اضافه میکنیم در تیبل هم اضافه میشه. ایره هم ما با استراگرده یک ازری ساختیم. حالا یک تیبل دیگه بسازیم با شاگرده که به خاطر امتحانش student name نمبر میگیریمش. دیگه در کدام تاریخ اینا امتحان میده دیتان تایم انتخاب میکنیم. خب کدام پروگرام امتحان میده، پروگرام نیم، نام هم پروگرامی که اینا میتونین پروگرام نیم یا پروگرام تنها نوشته کنین مشکلی نیست. خب اینا را هم گفتیم نمبر میگیریم که از دیگه پروگرام دیگه. تیچر کدام استاد امتحان اینا رو میگیره، تیچر ایره هم نمبر میگیریم. در کدام کلاس امتحانشان است نمبر میگیریمش. و در رزلت یا نتیجهشان چی است، اخیر خود کامیاب است یا ناکام نتیجهشان رزلت. ایره هم سیو میکنیم به نام student چی exam student exam پرایمری کی داشته باشه؟ نه خیر. خب رایت کلیک میکنیم در ساحه ایره هم اضافه میکنیم با نام student exam ادشان میکنیم. حالا در این تیبل همچنان ما اضافه میکنیم یکی از student امرای student name ریلیشنشیپ برقرار میکنم. دیگه در اینجا دیت پروگرام رو میگیریم همراه پروگرام ریلیشنشیپ برقرار میکنیم. چونی را ببین ما رایت کلیک میکنیم یک دفعه دیلیتش میکنیم. باز پروگرام همراه پروگرام ایره تیک مارک قبلا نکردیم پس ایره تیک مارک میکنیم که ریلیشنشیپ برقرار شد. خب دیگه تیچر ایدی همراه تیچر و ایره هم کریت میکنیم. کلاس همراه کلاس خب این هم ریلیشنشیپ برقرار شد. و اینال اگر ما ببینیم در ساحه دیتای نیست. اگر اینال ما باید از لوکاپ ویزارد اینا را هم از لوکاپ کامبو باکس دیتا را بریم. کامبو باکس بعد از او در کجا هستیم؟ استودنت ایدی هستیم. استودنت ایدی خب از دوم بگیره یس برشان میگیم ایره هم زیرو. بعدا در پروگرام میریم از ایره همچنان لوکاپ کامبو باکس. بعد از کامبو باکس میریم از در کدام در استاد هستیم پروگرام است کلم دوم و ای هم یس و زیرو در تیچر هم
کامبو باکس می سازیم. از تیچر 2 یس ایره هم 0. از کلاس همچنان یک کامبو باکس می سازیم. ایره هم کلاس دیتار از کلاس بگیره از دوم کالم یس عنوانایشان هم بیایه و ایره هم 0 میگیره. وقتی ما گرفتیم ایره همشون اضافه کنیم. ببین تیچر از اینجا استودنت ما میاد، تاریخشان، پروگرامشان هم اضافه شد، نام های استادای اضافه شد، کلاس ها هم اضافه شد و نتیجهشون هم ما میتونیم نوشته کنیم. این هم تیبل. اما فعلا اگر ما در اینجا استاد شویم انتری کنیم کدام دیتابیس ما کدام مانع خاصی نداره، کار نمیکنه. اگر ما در اینجا بیاییم در پروگرام، همه پروگرام ها در کدام کلاس کدام پروگرام است و کدام شاگرد است هم ما نمیشه. باید به این باز ما چی کنیم؟ فارم بسازیم که برای کارت بادی بخیر فارم کار میکنیم. فعلا ریلیشنشیپ ما تکمیل شد و ریلیشنشیپ هم برقرار شد. با بادیشون انشالله فارم بخیر میسازیم. فعلا وقت خوش، موفق و سرفراز باش.